خب دیگر مسئله احکام تزریق امپول در ماه رمضان که این سوال ها بسیار در بگاهی هم آمدگی است. سوال های در مسئله همین اوکول کردن که کسلی ها مثلا که اوکول کنیم گفته یا نکنیم. خب هر چیزی که مفید اصلاح بدن باشد میگه از راه اصلی که عبارت از حلق و بینی است وارد معده و شکم و مقصد مفسد روزه است. لذا دواهایی که به وسیله امپول در بدن تزریق میشوند اگرچه مفید اصلاح بدن است ولی چون به واسطه عروق یا گوشت بدن وارد بدن میشود اولا داخل معده یا مغز نمیشود و اگر بشود چون از منفذ اصلی وارد نمیشود بلکه به واسطه عروق گشته در این صورت چی مفسد روزه نیست. و عده از علما معتقدند که تزریق امپول مفسد روزه است. در این مسئله خب اختلاف است. در محمود الفتاوی هم فتوای محمودی هم آوردگی است. در فتواهای علمای حرمین هم که فتواهای سعودی عرب هاست در وام اوکول کردن در رمضان اجازت دادگی هستند. اینه که به خاطر که غذا نباشد اوکول کردن با واسطه مثلا که اگر همون اوکول میکردگیش در شاهرگ باشه اگر در شاهرگ در وی نباشه که وینش بگیم با بهتر میفهمین اگر غذا باشه روزش میشکند مثلا گلوکوز و یا نمو سخراز و یا دیگر ویتامین هایی که غذا هستند همو کسلی را به قوت میکنه در این صورت روزه اون میشکند. اما اگر اوکول باشد که امپول باشد که اون غذا نباشد مثلا آنتی بیوتیک ها اینها غذا نیستند. آنتی بیوتیک پنسیلین امپیسیلین کنامیتین گنتامیتین خب لینکومیتین اینهایی که هستند اینها آنتی بیوتیک با تاجیکی بگیم یا پازهر هستند یا پازهر هستند. همون میکروبی که در وجود آدم هست این زهر همواره نابودشون میکنه میکشه. پازهر که هستند آنتی بیوتیک ها روزه را نمیشکنند. دیگر اینها که در گوشت خلانده میشد با واسطه عروق اینها در بدن اینها غذا نیستند. اینها فقط کشنده همون میکروب هستند آنتی بیوتیک ها. به همین خاطر ایرا جایزش گفت. اما اون ویتامین ها و غذاهایی که مثلا به مثل گلوکوز هستن اینها روزه را میشکنند. علما اختلاف کردن بعضیش گفتن میشکنند بعضیش گفتن اکثرا گفتن نمیشکنند. اما بهترین جوابش همین است و شما میگوییم که وقتی که محتاج به اوکول کردن هست به خوردن تبلت که محتاج است طبیب را اجازه روزه گرفتن نمیده روزه شو بخوره. خداوندی را در قرآن خودش در آیت صراحتا گفتگی است. خب یا مریضی که خوف برد زیادتی مرضش را در مسئله های فقهی هم آمدگی است. او مریضین خافت زیادت مرضی کسلیه که خوف برد زیادتی کسل شه برای او روزه را خوردن اجازت است. خب فعدت من ایام اخر خدا هم در قرآن گفتگی است که کسلی باشه او کلاشا کردن بگیره تبلت که هاشا خوردن بگیره روزش خوردن بگیره چند روزی که باشه بعد ماه شریف رمضان همون روزش حلال قضا بداره. اینه که هم روزه بگیره و هم اوکول کنه و هم این طرف هم اون طرف ایتری نکنه. یا روزش بگیره به اوکول یا که روزش بخره و کلوش کردن بگیره بعد رمضان قضاش بداره. بهترین جواب همیه. و یا اینکه امروزه مثلا که الحمدلله همه طبیب هامون همه ورش هامون اکثرا همه مسلمان و مسلمان زاده هستند بسیارش از علم باخبر هستند. همون سپارش هایی که میکنن اونها را در شب سپارش کنن. مثلا در یک روز 3 تا اگر آنتی بیوتیک اوکول میکردگی باشه همون 3 آنتی بیوتیک در شب بفرمونش مثلا بعد شام نصف شب و عصری در شب هم که 3 تقسیمش کنه درسته در روز هم فرقی نداره. خب در مسئله روزه قضایی البته که این ضرور است روزه را قضا داشتن و احکام کفارت هم در اینجا آمدگی هست که کفارت البته که باید که آدمی که کفاره روزه رمضان این است که اگر کسی یک روز به قصد بدون مرض و عذرهای شرعی روزه را بخورد باید 2 ماه پیاپی روزه بگیرد. اگر در بین 1 یا 2 روز خورد باید 2 ماه را مجددا این سر نو روزه بگیرد. البته روزهای حیض برای زنان معاف است که
اگر زن مثلا روزه کفارت میگرفت، یکی در مثلا که خب حالتی حایزگیش اومد، اون چی است؟ معاف است. دیگر مسئله سحرخیزی بسیار هست. جوانو که تنبل هستن پرسش میکنن که از او سری نخیزیم، سحر نخیزیم. گفتم سحری خوردن سنت است. اگر اشتها با غذا نبود، چند دانه خرما یا یک میوه چیزی دیگری قدری ها بنوشد تا از ثواب سحری محروم نماند. سنت که هسته ثواب است. و همین خاطر او روزدار اشتها هم که نداشته باشه، هیچی هم نخورد، اگر یک دو پیوله چای بگیرد یا یگان خرما بخورد، یگان اندک هم که بخورد، اون چی از سنتش بجا میاد، ثواب سحرخوری بجا میارن. خب آدمای میامدگی آرام ببروین. بابای اندم چیزی داری پلاس قالین در بیرون برده پرتفتن بگیر، جو نشدی سای. خب بابای خیرلا، بابای اندم برو این چیزی دارین پرتوین در بیرون. خب دیگر مسئله، اگر کسی ناگهان مریض شد که اگر نخورد و ننوشد، ترس هلاکت یا ازدیاد مرض و یا تأخیر در صحت میشود، شکستن روزه جایز است. مثلا در دوام روزه‌داریش کسل سخت میشود یا یگان کسل میگیرش که او دیگه علاجی نداره، میلش روزش خوردن او کول کردن همه را کردن برای او جایز است. چون که روزش که مثلا که خورد بعدن قضاش میداره. اگر تشنگی غلبه پیدا کرد، اگر آب ننوشد بیمرد، شکستن روزه در این صورت هم جایز است. همون قدر تشنه شوه که اگر آب نخوره میمرد، در این حالت هم بشکنه روزش، تشنگیش بشکنه بخوره آب. زن حامله وقتی که خوف هلاک شدن خود یا بچه را مشاهده کند، خوردن روزه برایش جایز است. که در مسئله هم آمدگی است که او حاملین، یعنی که خوردن زن حامله هم جایز است. او مرضعین، یا که زن شیرده خافت علی نفسها او ولدها، زنی که خوف برد بر نفس خودش یا بر نفس کودکش، خوردن یو جایز است. مثلا زنه که حامله دار باشه که ماهی 9 درآمدگی باشه، یا مثلا طبیبی مسلمان حاذق باشه که بگه که اگر تو روزه میگیری، همین روزه گرفتن در طفلت ضرر دارد یا در سلامتی خودت ضرر دارد، برای اون خیل زن حامله روزش خوردن جایز است. روزش او زن حامله بخوره، بعد تولد کردن کودک نفاسش تمام شد، بعدا در دوام سال قضاش بداره، این یگان اشکالی ندارد. یا اینکه کودک خردسال دارد، زنی هست که اگر به شرطی که روزه بگیره شیر پیدا نمی شود، شیر هم از همون طعام است که در این صورت هم اگر به شرطی که خوفی بر نفس خودش یا بر کودک باشد، روزه همون زن شیرده هم خوردنش جایز است. روزش بخوره، کودکش شیر دادن بگیره، بعدا قضاش بداره. خب دیگر مسئله ها بیان اون سبب هایی که روزه نگرفتن برای کیها جایز و ناجایز است. مریضی که با واسطه روزه گرفتن احتمال ازدیاد مرض یا تأخیر صحت باشد، می تواند روزه نگیرد، لیکن به محض تخمین و خیال این کار جایز نیست، بلکه باید دکتر حاذق مسلمان با دیانت بگوید که روزه باعث ازدیاد مرض یا تأخیر صحت می شود. اگر طبیب حاذق مسلمان با دیانت نباشد، سخن آن معتبر نیست. در همون حالت سخن همون دکتر معتبر است که با دیانت باشه، با تقوا و مسلمان باشه. همون اگر به شرطی که اجازت روزه دادن گرفتن که ندهد، در این صورت برای او جایز میشد. اما این خیلی طبیبی که اون مثلا که از اسلام دور باشد یا روزه گرفتن نفرت داشته باشد، او را اطاعت کردن در کار نیست، چون که اون ترس خدا در دلش نداره، پروا هم ندارد، نه پروای رمضان دارد نه از قیامت. اگر شخصی پیر ضعیف قوی و نیرومند شد یا بیمار جواب داده شد از طرف دکترها، سلامتی خود را بازیافت، باید روزه را قضایی بجا بیاورد و این صورتها فدیه جایز نیست. خب این مسئله ها در باب روزه هست. اگر بچه که هنوز به حد تکلیف نرسیده روزه گرفت و بعداً خورد، قضایی ندارد و اگر نیتی نماز کرد شکست، باید نماز را
2 مرتبه بخواند. مثلا کودک هایی هستند که ولی به بلاغت نارسیدگی هستند، اونها روزه اگر به شرط بگیرنم ولی سختی بعد گرفتنم ضرورت ندارد که سخت بگیری حتما کودکی به بلاغت نارسیده، نه، بگیرن تشویقاتشون میکنی بگیر روزه بگیرن، نصف روز هم بگیره میشود. اگه روزه حساب نمیشه تا که همو عادت کنن بفهمونن با اونها که همین خیلی روزه هست خدا فرض گردونده است، تا نصف روز هم که بگیره اگر به شرط یک کم روزه شکی بخوره اگر در او یگان ضرری نداره، قضا هم بر او واجب نمیشه.